رابرت، یه مشکلی هست. خدای من، بازم یه مشکل. چی شده؟ چه مشکلی؟ من اشتباهی توی باک تویوتا کمری خودم شیر کمتر به 1% ریختم. تو یعنی الان باکتو به جای بنزین با این شیرایی که اینجاست پر کردی؟ باورم نمیشه. یعنی به جای بنزین از این شیرای پرچرب تو باکت ریختی؟ شیر کمتر به 1%. خیلی خب، متوجه. بهتر از پرچرب 3%. فهمیدم، ولی میخوام ایشلم رابرت. خب میدونی چیه رفیق، من اگه جای تو بودم ترجیح میدادم تو باکم به جای شیر بنزین بریزم. هی کفتره رو نگاه کن، چقدر ناز و گوگو. سیح دیر. خیلی خوب باشه. کجا داری میری؟ هی صبر کن چی کار داری میکنی؟ چرا اونو کشتی؟ اون فقط یه کفتر بود، اصلا کاری به کار ما نداشت. ببخشید رابرت، باشلا.